کوشش به هر چه خواهی رسید، به هر چیز خواهی کماهی رسید. برو کارگر باش و امیدوار که از یأس جز مرگ نیامد به بار. گرت پایداری است در کارها، شود سهل پیش تو دشوارها. به نام خدای هممون. سلام به روی ماهتون، خانومای عزیز، آقا پسرای گرامی، خانواده های عزیزی که دارید برنامه خودتون مثبت آموزش رو از این قاب یعنی شبکه آموزش سیما تماشا میکنید و بنده زهرا حاجی علی خیلی خوشحال و خرسندم که در خدمت شما هستم. شعری که براتون خوندم 3 بیت آخر شعر چشمه و سنگ از ملک الشعرای بهار بودش و از کتاب فارسی 5 دبستان. قدیمی ترها یعنی اونایی که همسن و سال من هستن میدونن که ما با این کتاب خیلی خاطره داریم. شکل و شمایلش مثل کتابای امروزی نیستش، اما میتونیم بگیم نیمی از مطالبی که در اون زمان آمده هنوز هم موجوده. در مورد کار دارم صحبت میکنم. یکی از بخشایی که همیشه توجه خاص و ویژه بهش داشتیم در مثبت آموزش این بوده که میخوای در آینده چی کاره بشی. حالا که شما دوست دارید در آینده برید معمار بشید و برید سراغ رشته معماری، ما وظیفه خودمون دونستیم تا از آقای کامران سیدی استاد دانشگاه و معمار دعوت بکنیم و خیلی مفصل در مورد شغل معماری و رشته معماری صحبت بکنیم. بهشون مجدد سلام عرض میکنم. سلام آقا، خیلی خوش آمدید. سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. ممنون از اینکه ممنونم از شما بابت دعوتتون. سلامت باشید. و در خدمتتون هستم. خوبید شما؟ خیلی ممنون. همه چی میزونه؟ ممنون. خب خدا رو شکر. گفتم ما در مثبت آموزش یک بخشی داریم بله. که از بیننده هامون میخوان به ما بگن که میخوان چی کاره بشن. یکی از شغل هایی که زیاد به ما شما عزیزان پیامک زدید معماری بوده که میخوان در خصوص معماری و حالا اینکه چطور وارد این رشته بشن، وارد بازار کارش بشن صحبت بکنیم. اول بریم سراغ بحث شیرین آموزش که پایه هر کاری هست و بفرمایید که از کجا شروع کنم. اینم داخل پرانتز بگم که همه میدونیم که یه رشته دانشگاهی داریم توی دانشگاه به اسم معماری. حالا از مدرسه هم میتونیم این رشته رو انتخاب بکنیم، اما میخوام مفصل‌تر و با جزئیات شما به بیننده ها بگید. بله در خدمتتون هستم. از هنرستان که وارد رشته معماری و دانشگاه میشید یه توانایی‌هایی رو باید پیش از ورود به این رشته در خودتون دیده باشید. درست. مثل توانایی کار گروهی کردن، چون معماری کار گروهیه و کار فردی بیشتر و باید با تعامل با همگروهی‌ها و همکلاسیات یه پروژه رو شکل بدی و حتما باید دانشجو پرسشگر باشه، از خودش راجع به پروژه و محیط پیرامونش بپرسه، پژوهشگر باشه. و ویژگی بعدی که خیلی مهمه این که دغدغه‌مند باشه، برای شهرش دغدغه داشته باشه، برای کشورش و برای پروژهش دغدغه داشته باشه و اینو بتونه ببره جلو و در واقع شما میگید که اولین مهارت کلیدی که یه معمار باید داشته باشه اینه که روحیه‌اش برای کارهای جمعی آماده باشه. اگر در خودشون میبینن که خیلی راحت میتونن با اطرافیانشون تعامل بکنن، یکی از گزینه‌ها میتونه براشون رشته معماری باشه. خیلی ساده‌تر بگم تکروی نباید تو معماری انجام بشه و اینکه کار گروهی خیلی مهمه. بعد از اون که وقتی پروژه معماری شکل میگیره یه سوالی با خودش داره. ذهن اون دانشجو باید همیشه راه حل محور باشه. برای معماری مثل ریاضی نیست که فقط یه سوالی مطرح میشه و یک جواب فقط باشه و لزوما اون جواب درست باشه. وقتی یه مسئله معماری مطرح میشه راه حل های بسیاری براش چیده میشه با ذهن های مختلفی که هر گروه معماری دارن و اون بهترین راه حل و بهترین گزینه انتخاب میشه برای سوال پروژه که لزوما میتونه اون سوال ارزون ترین باشه، کارآمدترین باشه و یه معیارهایی داره که از بین راه حل‌های مختلف بهترین رو انتخاب میکنن. پس اینکه ذهنت راه حل محور باشه و از اون ذهن و فضای ریاضی تقریبا بیای بیرون خیلی مهمه. یعنی که به راه حل‌های مختلف باید فکر کنی، به ابعاد گوناگون باید فکر کنی و اینکه مثل دقیقاً اساتید ما هم بهمون میگفتن معماری اقیانوسیه به عمق 1 سانتیمتر از تمام علوم و شما باید این دید رو داشته باشید که به سطح وسیع از ابعاد وسیع از مسئله
نگاه کنید که بتونید پاسخ بدید به پرسشی که پروژه معماری ازتون در داره. واقع شما میفرمایید که معماری نیمیش هنر، نیمیش ریاضی، که تلفیق اینها میشه یک معمار خوب، کسی که ذهنش آمادگی این رو داشته باشه، تک‌بعدی نباشه. نه خیلی واژه درستیه، واقعا نباید تک‌بعدی باشی، باید به تمام ابعاد نگاه کنی. خب حالا یک نفر هستش که خیلی به معماری علاقه داره، دوست داره بره وارد این کار رو رشته بشه، اتفاقا تک‌بعدی هم هستش. قبل از ورود به این رشته چه مهارت‌هایی رو میتونه فرا بگیره که بهش کمک بکنه توی طول مسیرش؟ اولا که باید قدرت نفوذپذیریش رو در خودش بپرورونه، یعنی اینکه بتونه تعامل کنه با همگروهیاش و اینکه ایده ها رو با هم دیگه جلو ببرن و این خودش تو طول مسیر و تو طول دوره‌ای که پروژه رو میخوان شکل بدن خودش شکل میگیره. وقتی تعامل داشته باشی و قدرت نفوذ داشته باشی و اینکه از ایده، مثلا یه ایده ای رو مطرح میکنی راجع به پروژه و رون ایده بعضی موقع نباید اصرار کنی، اون ایده رو میتونی ترمیمش کنی، اصلاحش کنی، بهترش کنی و در طول زمان اون ایده رو میتونی پرورش بدی و بزرگترش کنی. این توانایی داشته باشن که با کار گروهی میتونن اون ایده رو پرورش بدن، یعنی اینکه از اون تک‌بعدی میتونن بیان بیرون. با تمرین و استمرار مداوم میشه اینو انجام بده. من خودم هم خیلی تک‌بعدی بودم وقتی که دانشجو بودم، اصلا حرف همگروهیامو گوش نمیدادم. مثلا تو دوران که ترم 2 لیسانس بودم کیشکی با من همگروه نمیشد، من حرف خودم رو میزدم. بعدها به این نتیجه رسیدم که مثلا به تحویل پروژه که میرسید مثلا کار من تا یه جایی میرفت جلو، ولی میدیدم که مثلا یه جایی از پروژم کم داره، مثلا توی پلان هام نمیتونستم همه ابعاد رو انجام بدم. ذهن من کلگرا بود و من نیاز داشتم به یه آدم یا یه دانشجوی یا یه همکلاسی که بتونه جزگرا باشه، فضاهای جزئی معماری هم توجه کنه به جزئیات. آره و در مجموع با همکاری ما دوتا با هم دیگه پروژه شکل میگرفت. بعد چی شد که از این حال هوا خودتون در اومدید؟ از تجربه شخصی خودتون بگید. دیگه وقتی دیدم مثلا موضوع تعریف پروژه ها شد، من برای پروژه‌ام دیدم خیلی زحمت کشیدم، مثلا یه نمره مثلا شدم 18. بعد اونایی که کار گروهی کردن پروژه‌شون من خودم دیدم مثلا از منم خیلی شاید بهتر بود، به ابعاد مختلف توجه کرده بود. بعد به این نتیجه رسیدم که تنهایی نمیشه پروژه رو انجام داد، حتما باید با کار گروهی انجام داد. یه ذهن توانایی دیدن همه ابعاد نداره. با کار واقعی این که یه دست صدا نداره. بله، همگروهی میتونه پروژه رو شکل. اگه دغدغه من باشی و بخوای تکروی نکنی پروژه بیشتر شکل میگیره و پروژه بیشتر به ثمره میشینه. یه صحبت دیگه که شما کردید، گفتید که هدف تعیین بکنه و حالا اهداف جمعی رو به هدف شخصی خودش ترجیح بده. این هدف منظورتون چی هستش دقیقاً؟ یعنی حالا یه دختر خانم یا آقا پسر رفته وارد رشته معماری شده، با همگروهی هاش هم خیلی همسوه، حالا اون هدف چی هستش که برای کارش باید تعیین بکنه؟ اول اون هدف رو پروژه بهت میگه. مثلا توی طرح 2 یا 3 یا میخوان یه مجتمع مسکونی طراحی کنن یا یه مجتمع تجاری طراحی کنن. این مجتمع تجاری مثلا توی شیب یا بین جاده است و یکی از بچه‌ها ایدهش اینه که مثلا پارکینگ‌ها توی طبقات باشه. یکی میگه که نه، اگه پارکینگ‌ها تو طبقات باشه ما نمیتونیم مجتمع تجاری‌ها رو مثلا جابجا کنیم، سخت میشه رفت و آمد. بعد اون اصرار میکنه که مثلا این فضا اونجا باشه. بعد اونا هم این نقد میکنن و این نقدها بعضی موقع مورد قبولش واقع میشه، بعضی موقع هم قبول نمیکنه. قبول نکن. اولا باید نقد پذیر باشن و اینکه از نقد نترسن، از ویژگی‌های منفی. لزوما هر ایده‌ای که میدن نمیتونه بهترین ایده باشه. بعضی موقع یه ایده بعد در طول تمرین و نقدهایی که بهش میشه و اون نقدها اصلاح که میشه یه ایده خوب. بعضی موقع هم یه ایده خوب اولش خیلی خوبه، بعدها که پروژه شکل میگیره وسطش میبینیم این ایده جواب نمیده. همیشه باید آماده، یعنی اجرا خیلی مهمه. آره. همیشه باید آماده تغییر باشن، همیشه باید نفوذپذیر، من اسمش گذاشتم نفوذپذیر، یعنی همیشه بتونن خودشونو با شرایط وقف بدن. انعطاف پذیر هم کلمه مناسبیه. بله، که در شرایط خودشونو به قول شما وقف بدن، بدونن که بهترین تصمیم و بهترین طراحی چی هستش، برن جلو. خب حالا بحث آموزش یه ویژگی دیگه هم ببخشید این حرفتون هست. معماری فرآیند آفرینشه، یعنی وقتی اثر خلق میکنی مثل انگار داری یه کاری که خداوند انجام میده.
فرآیند آفرینش داره شکل میگیره. و وقتی معمار مثلا فارغ التحصیل شد، وقتی میره سر یه پروژه‌ای با یه خاک مثلا با یه چیزی که ویژگی‌های دیدی بدی داره روبرو میشه، باید همیشه خوشبین باشه که اینو من میخوام چیکارش کنم، در آینده میخواد چی بشه، چه کمکی به مردم بکنه، چه کمکی به استفاده کنندگانش بکنه، چه کمکی به شهرش بکنه. این یه ویژگی خوشبینی باید درش به وجود بیاد که بتونه پروژهش رو در آینده خوب ببینه و اینکه کمک کنه به مردمش، به معماریش، به شهرش، به اون کاربرهایی که میخوان استفاده بکنن. خوشبینی ویژگیه که باید حتما داشته باشه. من ببخشید مثلا دانشجوهایی بودن که مثلا میگفتن این چیه، چرا باید ما اینجوری طراحی، چرا باید تو جاده مثلا این کارو بکنیم، چرا باید تو کوه ساختمون بسازیم، چرا بدبین نباید باشم. یه معمار باید خوشبین باشه که بتونه آینده رو شکل بده. اون ساختمون یا اون پروژه‌ای که میسازه تقریبا عمر 50 ساله به بالا داره و تو اون 50 سال میتونه باعث بشه که رفتارهای زیادی رو به اثرش فراهم کنه، به زمینی که دورشه روح بده، زندهش کنه. این خوشبینی خیلی ویژگیه که حتما باید معمار داشته باشن و در طول دوره که تحصیل میکنن این درشون به وجود میاد، تربیت میشن برای تربیت میشه و پرورش داده میشه. چقدر جالب که آقای سیدی همه مواردی که شما بهش اشاره کردید از مهارت‌های زندگی مطلوبه. اتفاقا ما در مثبت آموزش خیلی زیاد در مورد این مهارت‌ها صحبت کردیم. حالا که داریم در مورد شغل رشته معماری هم صحبت می‌کنیم، می‌بینید که انعطاف پذیری، مهارت نگفتن، مهارت همدلی و همراهی با دیگران، نقد پذیری، تفکر نقادانه چقدر میتونه توی این رشته بهتون کمک بکنه. یکی از سوالاتی که من فکر میکنم خیلی خوبه که حالا از شما بپرسیم به عنوان متخصص این هستش که برگزاری رویدادها چقدر توی معماری محلات و حالا از قبلم برای ما بودم و براشون اسمگذاری میکردم. مثلا تغییر فصلها یه نوع رویداد بوده، وقتی که یا برداشت محصول توی استانهای مختلفی که توی خود مثلا توی رشت یا استانهای مختلف وقتی برداشت محصول انجام میدادن جشن براش میگرفتن، یه رویدادی انجام میشده. حالا علمی ترش الگوهای کالبدی و الگوهای رفتاری وقتی بر هم اثر میزنن الگوهای رویداد شکل میگیره و این رویدادها توی تهران و توی شهرهای ما خیلی زیاد بوده. مثلا در قدیم من نقش جهان اصفهان رو مثال میزنم برای بازی چوگان، اون وسط یه رویدادی بوده و بازی میکردم، بعد دورش بازار بوده و شب و روز در حال فعالیت بوده و این رویدادها باعث شده شهر تو ساعات مختلف فعال بشه و یه مکان رویداد شکل میگیره و این رویدادها رفته رفته وقتی که ما جلوتر رفتیم بهشون توجه نشد. یه مثال دیگه بزنم راجع به بازار تهران. سبز میدون که وقف عزاداری و تعزیه خوانی بوده، این خودش یه رویداد بوده. بعدتر که جلو رفته این رویداد تونسته اتفاقای دیگه یا شکل بده، مغازه ها تشکیل شده، راسته های بازار تشکیل شده. چقدر جالب. یه رویداد کوچیک تونسته بازار تهرانش در واقع شما میفرمایید که رویدادها به اون معنی امروزی نه میتونن در معماری تاثیر داشته باشن. خیلی ممنونم از شما آقای سیدی که تشریف آوردید. از شما خداحافظی میکنم. بله، گفتگو کردم با جناب آقای کامران سیدی، استاد دانشگاه و معمار در خصوص رشته و شغل معماری و اینکه برای ورود به این رشته و کار باید روحیه خودتون رو قوی بکنید و بدانید که آن چیزی که شما معماری میکنید در آینده شهر و محل زندگی شما خیلی تاثیر داره. تا بخش بعدی حوالی 15:30 فعلا.